7 روز نخوابیدن که اگه تجربهش کنین اتفاقاتی تو ذهن و جسمتون میفته که باورش براتون سخته. با من همراه باشین تا به دنیای 168 ساعت نخوابیدن پا بذاریم. به کانال علمی کاشف خوش اومدید. روز اول شروع شده و بدنتون 14 ساعته که بیداره. اتفاق خاصی نمیفته، فقط یکم خسته اید. بیخوابیتون به 24 ساعت میرسه. تمرکزتون پایین اومده و حرکتتون کندتر شده. نمیتونید تصمیم گیری کنید و شنواییتون کمتر میشه. یه خستگی شدید رو احساس میکنید. الان بدنتون در حالتیه که انگار یه نفر الکل خونش 10%. مغزتون تصمیم میگیره این خستگی رو از بین ببره. پس به غده فوق کلیه دستور میده مقدار زیادی هورمون استرس و آدرنالین ترشح کنه. این هورمون ها بدنتون رو فعال نگه میداره. حالا یکم سرحال شدین. روز دومه و تقریبا 36 ساعت گذشته. به صدا و نور حساس شدین و گاهی کلمات رو فراموش میکنید. فشار خونتون بالا رفته و ضربان قلبتون بیشتر میشه. با تأخیر به حرفای بقیه جواب میدین و یادگیریتون داره از بین میره. اگه قبلا بد اخلاق بودین، به مرور بدتر هم میشین. داریم وارد روز سوم میشیم و 48 ساعت گذشته. خیلی وقت مغزتون به خواب نرفته. پس گاهی آفلاین میشه و به خوابهای 3 تا 5 ثانیه‌ای میره. اما چشماتون بازه. احتمال داره با توهم مواجه بشین. صداهایی بشنوین یا چیزایی ببینین که اصلا وجود ندارن. 60 ساعت بیخوابی کشیدین. اکسیژن رسانی به مغز کم شده و ترشح هورمون افت پیدا کرده. شاید افسرده، مضطرب یا حتی سرخوش باشین. 37% از سلولهای NK یا کشنده های طبیعی بدنتون رو از دست دادین. این سلول ها با ویروس ها مبارزه میکنن و نمیذارن تومور تشکیل بشه. روز چهارم شروع شده و 72 ساعت بیدارین. هیچ احساس مثبتی ندارین. خوابای کوتاه مغزتون بیشتر شده و توهم و پارانویا افزایش پیدا میکنه. پارانویا باعث میشه به کسی اعتماد نداشته باشین و احساس کنین بقیه میخوان بهتون آسیب بزنن. به اواسط روز چهارم رسیدید. 84 ساعت کم نیست. یه توهم که به توهم کلاه معروفه میاد سراغتون. این توهم باعث میشه روی سرتون یه فشار دائمی رو احساس کنید. با کاهش وزن مواجه میشین و نمیتونین با استرستون مقابله کنید. به 5مین روز اومدیم. 96 ساعت بیخواب بودین. کیفیت پوستتون کم شده و رنگتون کاملا پریده. توهم‌هایی مثل دلیریوم و هالوسیناسیون زیاد میشه. به طوری که دائما فردی رو بیرون یا پشت سرتون احساس میکنین که قصد داره شما رو بگیره. ظهر شده و 108 ساعت میگذره. یه مزه هایی رو احساس میکنید بدون اینکه چیزی خورده باشین. احتمال سکته قلبی زیاد شده و هر لحظه باید آماده اتفاقات بدتر باشین. بیخوابی از 120 ساعت رد میشه و روز ششم شروع میشه. اوضاع واقعا وحشتناک شده. دیگه مفاهیم و عناصر واقعی رو تشخیص نمیدین. یه آسیب شدید منتظر مغزتونه. حالتهای روانی به حد اکثر رسیده و به معنای واقعی دیوونه شدین. 144 ساعت. به روز هفتم و شاید هم آخرین روزی که زنده هستین میرسیم. وزنتون به شدت کم شده ولی توان و اشتهایی برای غذا خوردن ندارین. سیستم ایمنی بدنتون انقدر ضعیف شده که احتمال ابتلا به انواع عفونت‌ها رو زیاد کرده. 168 ساعت بیخوابی. 7 روز از بیداریتون گذشت.
به سلامت فیزیکی و روانیتون آسیب جدی وارد شده یا خواهد شد. الان میشه گفت زنده اید ولی بیروح، یا شاید روحتون فقط زنده است. شما چطور؟ آیا تجربه مشابهی دارین؟ کامنتش کنین و ما رو ساب داشته باشین. در پایان توصیه میشه که 8 ساعت خواب روزانه رو رعایت کنین تا هیچ وقت با عوارض بیخوابی روبرو نشین.